من تکرار کردن بس نمی کنم. خطر شیعه ها بسیارتر است برای اسلام و مسلمانان از یهود و نصارا دیده. والنصارى. و این فکر یکم من نگفتم. لست التي أنشأتها. درباره این جمله شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هم گفته بود. رحمة الله. وقتی که دید رافضی ها در ساحل صلیبیون و تتر و منگلاکتی جمع شد ضد اهل سنت، ويتحالفون مع التتر ضد أهل السنة و بعد این سخن را گفت الرائعة که شیعه ها و علوی ها خطرناکتر است برای اسلام و مسلمانان طبعاً على از یهود و نصارا دیده. اليهود والنصارى. لدرجة حتی به درجه ای رسید که رافضی ها در ساحل سلاح جمع کرده به صلیبیین میفروختند، مخصوص برای آن که بلندتر کردن اونها را صلیبیین در جنگ علیه اهل سنت. وأفتى إمام ذلك الوقت و فتوا داد عالم بزرگ عزالدین ابن عبدالسلام که هر کسی قصدن میفروشد سلاح صلیبیین به و کافر است. هو كافر. أفتى بهذه الفتوى داد همین خیل فتوا که هر کسی میفروشد بر قصد سلاح صلیبیین به و کافر است. و میدانست که یگانه شخصانی که به این کار مشغولند آنها رافضی هایند.